من صادق قطب‌زاده‌ام. علت دستگیری من در رابطه با برنامه براندازی است. هدف از بین بردن سران حکومت، این جمله البته ما. در اولین برخورد با ایشون احساس کردم که اون مرادی را که سالهای سال در پیش می‌گشتم جلومه. من از مرگ در راه ایشون ذره‌ای ابا ندارم. قطب‌زاده به همان اندازه‌ای که شیفته آیت الله خمینی شده بود، به همان اندازه با تغییر شکلی که انقلاب ایران داده بود سرکوفته شده بود. برای اولین بار من دیدم که به خمینی فحش داد و گفت انقلاب رو ما کردیم، من از حلقوم اینا میکشم بیرون. رفتم پلو آقای خمینی گفتم که صادق مستحق اعدام نیست. گفتم کی گفته اعدام؟ گفتم به هر حال اگه در ارتباط با شما مطلبی هست ببخشینش. گفتم بخشیدمش. یک شهری به عنوان افتخار خودش نقل کرده بود که من خیلی رفتم اصرار کردم تا بالاخره رضایت آقای خمینی رو برای اعدام قطب‌زاده گرفتم. اعدامش هم فوق‌العاده دردآوره. به پر و پا و سر و دست و به همه جاش میزنن و این رو زجر کشش میکنن. قطب‌زاده بریده بود، رویاها همه به باد رفته بود، از جهان بریده بود. بسم الله الرحمن الرحیم. Right after we landed, there was a brief moment in the airport terminal when he spoke to the gathered throng in the airport terminal. And I was watching and recording, and I found Sadiq standing beside me. And I said, how do you feel? Is this what you expected? He said, no. He said, I can't believe it. I can't believe it that it's really happening. Bon, effectivement, je suis arrivé ici, il n'était pas grand-chose. Mais dès que j'ai vu mes amis, les gens qui étaient en prison, torturés et détruits, un effet extraordinaire que j'oublie jamais. And then he disappeared off into the revolution and I went to do my work. روز بازگشتش بود که قطب‌زاده تو اون شلوغی‌هایی که اونجا ایجاد شده بود گفت ما بریم مادرمون رو ببینیم، ما تکون نمیتونیم بخوریم. پشت در خونه این وقتی در زد، مادر که در رو وا کرد داد زد، فریاد زد، صادق به شدت به گریه افتاد. مادر چقدر پیر شدی و بغل کردش. خیلی صحنه عجیبی بود. بعد شاید در 15 تا عکس ما اونجا گرفتیم، ولی خواهش کرد که عکس چاپ نشه. روزایی که امام در مدرسه رفاه بود، آقای قطب‌زاده از در میمد صاف، بدون با کسی حرف زدن، با کسی صاف میرفت پیش آقای خمینی میشست و حرفاشو میزد. وقتی آقای خمینی به تهران آمده بود در مدرسه رفاه که اون وقت هنوز رسانه‌های ایرانی اهمیتی نداشتن، چه رسانه‌های خارجی بودن، مرحوم قطب‌زاده به اون ترتیب یه نوعی مسئول رسانه‌ای هم هست. I complained to him one day about how impossible it was for us as Western journalists to figure out what was going on. He said, Persians are very, very good at one thing, starting rumors. روز سومی که آقای خمینی تشریف برده بودن تو حیاط مدرسه رفاه،
دیدم یه خانوم خارجی خیلی زیبا اون بغل ایستاده، یه نیمچه روسری هم سرش بسته. گواره من روزنامه نگارم، نویسندم و با صادق دوستم. ما رفتیم تو روزنامه اطلاعات نوشتیم در میان همراهان امام که برگشتن آقای قدس‌زاده با نامزدش اومد. فردا یقین من گرفت که آخه مرد هر خانومی با آدم نامزد آدم میشه. خب آقا جان گرفرند ماست، اشکالی داره از نظر شما؟ گفتم نه، نظر من هیچ اشکال نداره، ببخشید. انقلابی که به سربازان گل میداد برای وابستگان رژیم شاه ارمغانی جز گلوله ندارد. از فردای پیروزی قضات تازه‌کار مقام‌های سیاسی و نظامی را محاکمه می‌کنند. ده‌ها نفر در دادگاه‌های انقلاب به سرعت و بدون فرصت جدی برای دفاع به اعدام محکوم می‌شوند. احکام صادره بلافاصله اجرا می‌شوند. J'ai eu une discussion très dure à Téhéran en disant mais enfin attends, nous avons été utiles dans la période du Shah et si tu fais la même chose, nous devons lutter contre toi de la même manière. Il était très gêné de nous dire que c'était pas la même chose que le Shah. C'était très révolutionnaire comme position. Tu sais, c'est jamais que dit type ou quelque chose comme ça. De toute façon, la mort, il la méritait bien, parce que tu sais bien, c'était des assassins, etc. Moi, je ne le reconnaissais plus. Ce type qui, à Paris, était dévoué à fond à son idée. Voilà que maintenant qu'il avait du pouvoir, il négligeait tout le reste, il piétinait tout. صبح 23 بهمن من یادمه در مدرسه رفاه دکتر بهشتی اصرار میکرد به قطب‌زاده که الان تلویزیون هیچ کس نیست و احتیاجه که یک نفر بره و خلاصه در کنترل انقلاب در بیاد. و صادق قطب‌زاده میگفتش که من قسم خورده بودم این مرتیکه رو بیرونش بکنیم از این کشور، منظور شاه بود، و برم دنبال زندگی. ولی بالاخره آقای دکتر بهشتی صادق قطب‌زاده رو قانع کرد به اینکه بره رادیو تلویزیون و مدیر اونجا بشه. دولت موقت رو میدانم که به زودی رضایت به اینکه قطب‌زاده مسئول رادیو تلویزیون باشه تن نداد. بیشتر آقای خمینی. وقتی هم صحبت آقای خمینی میکنیم اینجا یه نکته رو بگیم. احمد آقای خمینی در آن زمان با قطب‌زاده بیشتر از هر کس دیگری عیاق بود. بازرگان چون میدید که در گذشته قطب‌زاده در حوزه تشکیلات و سازمان زیاد آدم نیستش که بشه روش حساب کرد، بنابراین در ابتدا حاضر نشد هیچ پستی به قطب‌زاده بده. این من در جریانش بودم، یعنی شخص بازرگان به من گفت. اصولا بازرگان نسبت به این کسایی که از خارج اومده بودن زیاد نظر خوشی نداشت. روزی که قطب‌زاده اومد صحبت از این میکرد که ما هیچ دخالتی در کار حرفه‌ای کارکنان تلویزیون نخواهیم کرد. و در جلسه‌ای که با یکی دو نفر از نمایندگان یک سندیکای اعتصابیون داشت که یکیشون هم من بودم، گفتش که شما از ما نترسین، من اینجا اومدم فقط
یک آشتی برقرار کنم بین فکل شما و عمامه آخوندها که رادیو تلویزیون بتونه به کارش ادامه بده. یه روزی من ملاقات هایی داشتم با دوستانی که بودند و اینها، یکیشون به من گفتش که میل داری قطب‌زاده رو ببینی؟ من گفتم قطب‌زاده کجا من ببینمش؟ گفت همین الان من شما رو میبرم پیش ایشون. و رفتیم با هم دیگه به ساختمون تلویزیون و گفتم من میخواستم عقیدم رو بگم و اون اینه که این انقلاب اگر 2 تا رو بکنه این مملکت ویران خواهد شد. یکی این که موجب بشه که قشر آخوند به عنوان قشر حاکم بیان سر کار. یکی همین که اگر که این انقلاب دست به تصفیه بوروکراسی ایران بزنه و ایران رو از مهارت‌های کارمندان دولت و غیره محروم بکنه، این گرفتاری برای ما تولید خواهد کرد. آقای قطب‌زاده هم تو من با حیرت نگاه میکرد و بعد گفتش که من هم این شما فکر میکنم. خیلی زود اعتماد میکرد. من اصلا در مورد خودم اینو تعجب کردم که چطور در عرض مثلا 45 دقیقه که ما با هم صحبت کردیم این یه نامه‌ای نوشت و گفتش که فلانی حق داره به هر جای تلویزیون سرک بکشه و بعد اطلاعات رو در اختیارش بذارید. و عین این رابطه رو من دیدم با دیگران داشتش. و بعد گفتش که آقا من هیچی از رادیو تلویزیون نمیدونم، شما اگر که به مملکت علاقه دارید، به انقلاب علاقه دارید، بیایید کمک کنید به ما. قطب‌زاده هیچی از مدیریت نمیدونست، یعنی نه حسابداری میدونست، نه اداره کردن 5 نفر آدم میدونست، نه اداره میدونست، نه سیستم‌های کنترل، هیچی نمیدونست. مثل خود انقلاب بود که هیچی نمیدونست. به نظر من قطب‌زاده نیامده بود رئیس رادیو تلویزیون بشه، اصلا یه جایگاه موقتی بود براش، فقط برای اینکه جای دیگه‌ای نبود که بهش بدن. او رفتاری که میکرد رفتار یک رهبر انقلابی بودش که عمل میکرد و بنابراین کاملا به قول نیچه یه انسان معطوف به قدرتی بود، دنبال قدرت بودش. قطب‌زاده اومده بود که از تلویزیون یه تلویزیون ویژه بعد از انقلاب بسازه. در نتیجه هر کسی که پیش از انقلاب موفق بود یا بیشتر دیده میشد، او تصمیم گرفت که دیگه نباشن. این از چهره ها، از مقامات هم همینطور. براش خیلی مهم بود که تلویزیون زمان قطب‌زاده باشه. ده‌ها نام آشنا از تلویزیون اخراج می شوند. پاکسازی تلویزیون از نیروهای به اصطلاح طاغوتی از قطب‌زاده چهره‌ای منفور می سازند. Bon, le personnel de télévision, comme je dis, la composition de ce personnel était choisie très soigneusement par le SAVAK pendant des années. Il y a un certain nombre de gens qui savent bien qu'ils vont perdre leur position. Et ces gens-là qui font les problèmes. یک هفته گذشته بود از اومدن قطب‌زاده و بنابراین یه هفته گذشته بود از انقلاب که درگیری با قطب‌زاده شروع شد و این بحث سانسور شروع شد. قطب‌زاده اصلا تحمل شنیدن این حرفا نداشت. تصورش این بود که آزادیخواه ترین آدم دست کم انقلاب ایران اگه روی زمین نباشه. افتاد توی یک مجادله‌ای با روشنفکرا. تصویر از دوری که در اون زمان وجود داشت راجع به آقای قطب‌زاده تصویر کاملا منفی بود، مخصوصا در بخش چپ جامعه ما. توی این جفسازی قطب‌زاده به عنوان یک عامل منفی لیبرال موقع فوش بود، یعنی عامل آمریکا، لات که زهرا خانم آورده انداخته به جون مردم. زهرا خانم چهره جنجالی نخستین گروه‌های فشار در ایران بعد از انقلاب است. حملات او به تجمعات گروه‌های خارج از دایره قدرت به سرعت نامش را بر سر زبان‌ها می‌اندازد. ارتباط احتمالی با زهرا خانم دلیل دیگری است برای کوبیدن قطب‌زاده. در میان اون دعواها از جمله عکسی بود با زهرا خانم که ما گذاشتیم بود جل. بعد زهرا خانم شکایت کرد از من و معلوم شد که قطب‌زاده پشت ماجرا هست. گزارش تهران مصور به مذاق زهرا خانم خوش نمی آید.
او بهنود را به جرم هتک حیثیت به دادسرا می‌کشد. یه ویژگی دیگه داشت که قدس‌زاده رو خیلی خوراک می‌کرد برای اینکه باش مخالفت کنن، شیوه حرف زدنش بود. مثلا اول بار اومد گفت ملت من مثلا فلان. خب اینو بچهای آیندگان تیتر کردن، ملت من. ماها که در تهران بودیم صدای شاه تو گوشمون بود. هنوز 2 ماه بود شاه رفته بود. اینجاها دیگه قدس‌زاده اولین آدمی شده بود که مستقیم با روشنفکری ایران و با مطبوعات ایران به معنی درگیر شده بود. دکتر برهانی یه چیزی گفت، دیگران گفتن. یکی از کارهایی که به نظر می‌اومدش که نباید می‌کردیم، این موقعی بود که یه نفر پیدا شد و یه عکسی آورد و گفت که این عکس قدس‌زاده است که در حضور شاه ایستاده بود مؤدب، و گفت دانشجو ایرانی مقیم واشنگتن ایستاده بودن و او هم ایستاده. ما به 1-2 نفر نشون دادیم و اون 1-2 نفر تقریبا همشون رد کردن و گفتن که این چهره اون موقع قدس‌زاده نیست، که چه شباهتی هم می‌آورد. فقط فضای منفی بدجنسی و شیطنت بود که باعث شد که اون عکس چاپ شد با این تیتر: آیا این قدس‌زاده نیست؟ موقعی که شد مسئول تلویزیون، هر شب میومد خونه من میخوابید. یک شبی حمله شدیدی میکرد به روشنفکرها به طور کلی با الفاظ زشت، که خب اینا دارن در جهت مخالفت با امام انقلاب عمل میکنن. اینا حتی نسبت به بازرگان هم انتقاد داشت. حرفایی که بازرگان میزد بعضی وقتا در ارتباط با آقای خمینی اصلا مورد قبولش نبود. اون شب حرف ما به قدری به تندی کشید که من گفتم که اگر تو یه روزی توی مملکت به قدرت برسی میتونی من رو هم بذاری پای دیوار و اعدام بکنی. هیچی نگفت. بحث امشب ما در مورد آزادی بیان و اندیشه است. آزادی بیان در حقیقت باید باشه، نه بیان در دروغ. بیان در توجه و شرافت باید باشه، نه در عرض کنم تهمت و افترا و غیره. بیان در تعهد باید داشته باشه، نه بیان بی تعهدی که جامعه رو تحریک بکنه و بخواهد زمینه‌های انقلابی و رشد فرهنگی و آزادی انسانساز در جامعه اونا رو همه رو از بین ببره با یک سلسله مطالب دروغ و اینا. اینجاست که مرز تعیین میشه. ما در اون موقع او رو یک آدمی میدیدیم که به طور قلابی خودش رو در انقلابیون جا زده و هیچ شباهتی به انقلابیون مذهبی نداره، چپ هم که نیست، بنابراین فقط با حیله جا زده خودشون تو و بنابراین یک آدم ریاکاره. اصولا کلا میشه گفتش که رسانه ها و جامعه روشنفکری اینطوری میدیدش. هنوز 1 ماه از انقلاب نگذشته بحث اجباری شدن حجاب مطرح می شود. زنان مخالف حجاب اجباری به مناسبت روز جهانی زن به خیابان می آیند. رادیو تلویزیون به عنوان یکی از نخستین نهادهای مروج حجاب هدف قرار می گیرد. À la télé ou à la radio, il y a la censure quoi. Oui. Hier on a fait une manifestation, on avait à peu près 10 ou 15 000 femmes, mais ils n'ont rien dit à la télé. Monsieur Qodsadeh, elle ne permet pas. Une femme c'est un tout. La mère, si vous voulez, une femme c'est à la fois un travailleur, éducatrice et un président, une présidente, si vous voulez. On a un député. Le droit des femmes, c'est exactement égaux les droits de l'homme. Il n'y a aucune différence entre les femmes et les hommes. Whether it was a Western woman or whether it was an Iranian woman, you felt like he would meet you as an equal, genuinely. When I asked him about the hijab, he said that, that will have to go eventually, but right now we have to be so careful. But he genuinely, he just liked women the way he would like men as a friend.
آدم بسته‌ای نبود. برداشت شخصی من این بود که داشت یه چیزایی رو رعایت میکرد بدون که خودش خیلی باور داشته باشه و تلاش میکرد به یک نتیجه‌ای برسه ولی نمیتونست برسه، برای همین تناقضات میزد بیرون. در واقع در وقتی ما رفتیم توی دفتر کارش و برای مصاحبه، مثلا خانم منشیش اولین کسی بود که قرار بود اینو رعایت کنه، ولی اون نوع رعایت کردنش هم خودش تمام این قید و باور نداشتن و گیر کردن و رعایت کردنی که مقام مسئول و اینا رو توی همون لباس پوشیدن خانم منشیش میدیدید. یک زن مسلمان، یک خواهر مسلمان نشان داد که اگر در این مبارزه شرکت نمی‌کرد محال بود که این انقلاب پیروز بشود. قطب‌زاده می‌خواهد جریان‌های مختلف سیاسی اجتماعی را راضی نگه دارد. نتیجه آنکه سیلی از انتقادات از هر طرف علیه‌اش سرازیر می‌شود. What he always had to be doing now, as all of this play for power happened, was to try to balance one against the other. He had to sound sufficiently the Islamic revolutionary to guard himself on the one side, and at the same time he wanted to keep pushing for a more progressive and more democratic republic. But he was trying to balance that all the time. میگفتش که آقا آخوند حرف میزنه باید بره توی رادیو حرف بزنه، اینا رو راهشون ندین توی تلویزیون. اینو چندین بار من ازش شنیدم که میگفت. میخندید میگفتش که از خون جوانان وطن میگن لاله دمیده، میگفت لاله چی از خون جوانان وطن ملا دمیده، کنایه از اینکه روحانیون اومدن دارن همه کارا رو میگیرن. خیلی با احترام همیشه از آیت الله خمینی صحبت میکرد، ولی من یادم چند بار چند تا پیشنهاد مطرح شد، بعد یک کدوم از اون اعضای تلویزیون گفتش که آقا خوشش نمیاد از این کار. یهو این براشفته که خب آقا بیخود کرده، اون چه میدونه رادیو تلویزیون چیه که بخواد تو این مسئله دخالت بکنه، که بقیه همه ساکت شدن که این چطور این راجع به او این گونه صحبت میکنه. همون اوایل انقلاب تقاضای مصاحبه کردیم و من با همسرم رفتیم پیششون، داشتیم مصاحبه میکردیم که صدای تیراندازی اومد. ظاهرا جلوی صدا و سیما یه دعوایی شده بود، یک تیراندازی هم که دیگه تیر رایگان بود، همینجور تو هوا شلیک میکردن دیگه. قطب‌زاده اصلا براش مهم نبود، گفت بشینیم اون زیر مصاحبه کنیم که اگه تیر اومد سرمون نخوره مثلا. بعد درازکش من و همسرم و ایشون زیر میز صحبت میکردیم، داشت صحبت میکرد و اینا، و به خودش و کاراش رسیدیم به این چیز که گفت که من تخصصم مبارزه با رژیم هاست. گفتم یعنی اگر این رژیم هم، یعنی اون موقع حکومت اسلامی هم یه کاری بکنه که ناخوشایند باشه، اون وقت چی؟ گفت من که به شما گفتم من تخصصم مبارزه با رژیم هاست. خیلی زمان کوتاهی نگذشت تا معلوم شد که اینطوریه واقعا. یادم هست صادق قطب‌زاده روی موضع خودش پافشاری کرد که بازرگان انقلابی نیست و گفت من فقط نوکر 2 نفرم که جگر دارن و دستش هم نشون داد، یکی آقای خمینی، یکی آقای طالقانی. دیدم که ایشون رو به حیاط تلویزیون پشت به در ورودی ایستاده و شونه هاش داره تکون میخوره و گریه میکنه. من سلام کردم و برگشت من یه نگاهی کرد و آمد منو در آغوش گرفت، سرش گذاشت شونه من و های های گریه میکرد. گفتم چی شده؟ گفتش که طالقانی مرد. طالقانی سدی بود در مقابل آخوندها و ما بازی رو باختیم. When Talakani died for Sadr, it was not just the loss of Talakani, a powerful Ayatollah who did stand for a much more progressive Islam. It was a huge loss for Iran. It was the revolution that was dying.
was the center of the espionage, not only in this country or in other countries. It was the center of ordering the Iranian government to do what to do and what not to do. وقتی که مسئله گرفتن سفارت امریکا و بعدم استعفای دولت بازرگان، رادیو تلویزیون خب شب و روز اطلاعیه‌های مختلف رو در محکومیت دولت بازرگان و ملاقات بازرگان یزدی با برژینسکی در الجزایر پخش میکرد. ما از دولت اصلا انتظار نداشتیم که با مخ کارتر برژینسکی بره مصاحبه کنه. وظیفه دولته که پشتیبانی بکنه. ولی متأسفانه تا حالا سکوت کرده. شما ممکنه نظرتون رو بفرمایید در مورد اشغال سفارت امریکا به وسیله دانشجو؟ والا من فکر میکنم بچه‌ها همه جوانای انقلابی ما کار خوبی میکنن. به نظر من باید اینا رو واقعا نگه دارن تا زمانی که اونها شاه رو برگردونن به ایران. من وزیر دارایی شدم و سرپرست وزارت خارجه. پذیرفتم این برای حل مسئله سرپرست وزارت خونه باشه. وقتی آقای بنی صدر من رو فرستاد به نیویورک، من در نیویورک متوجه شدم اولین چیز که عملاً اختیار این امر به حل کردنش از دست دیپلمات‌ها و سیاستمداران خارج شده. کسانی به خصوص با در دست داشتن رسانه‌ها هم در ایران و در ایالات متحده آمریکا درست خلاف این مسیر عمل می‌کردند. تمام کوشش من در اون زمان عبارت از این بود که به تهران بفهمانم که بنابراین نوع خبری که رادیو تلویزیون ما پخش میکنه و تمام تلویزیون‌های خارج هم برای پخش کردن خبرشون از اتاق اینپکس رادیو تلویزیون ایران استفاده می‌کردن. پس مدیریت کردن نحوه تصویر تأثیر تعیین کننده داره در حل بحران. آقای بنی صدر این مسئله رو کاملا به عنوان وزیر امور خارجه می‌دونست. هر جایی مراجعه می‌کرد قدس‌زاده درست عکس اون عمل می‌کرد. وزارت خارجه برای حل بحران پیشنهاد می‌دهد اگر آمریکا تعهد کند در امور ایران دخالت نکند و کمک کند اموال ایران را برگرداند، ایران هم گروگانها را آزاد می‌کند. به نظر می‌رسد همه موافقند. قرار می‌شود شورای امنیت به تقاضای ایران جلسه بگذارد. من دارم آماده می‌شوم بروم اونجا. ساعت 2 بعد از ظهر رادیو چیز کرد که نه، ایران در شورای امنیت شرکت نمی‌کنه و آقای قدس‌زاده هم گفته بود کسی از ناحیه ایران به امریکا نمی‌رود. تقاضای تشکیل شورای انقلاب کردم و اونجا من گفتم به این که خب شما که قرار بود بایستید که نایستادید آقایان اعضای شورا، اما این آش آقای قدس‌زاده شما پختید، این کارها رو شما کردید، لطف فرموده خودت شما تصدی کنید وزارت خارجه. من استعفا میکنم. قدس‌زاده برای حل مسئله گرگانگیری تا زمانی که خودش وزیر امور خارجه شد موانع زیاد ایجاد کرد. خودش که وزیر امور خارجه شد مواجه با مشکلات و موانع دیگه شد. بعد از اینکه وزیر خارجه شد اصرار زیاد ما هم دیگه رو دیدیم و گفت من از وزارت خارجه هیچی نمیدونم. یعنی از خارج اومده بودن و چندبر از وزارت و ریاست جمهوری هم نمیخواستن بدون اینکه یک روز تو اونشون کار کرده باشن. این هم در مورد آقای بنی صدر صادق بود، هم در مورد آقای حبیبی، هم در مورد آقای قدس‌زاده، هم در مورد آقای صادق طباطبایی، تمام اون کسایی که کاندیدا بودن برای ریاست جمهوری. در این ایام ارتباط مستقیم قدس‌زاده با آیت الله خمینی بسیار محدود شده. خمینی به خاطر بیماری قلبی از معرکه فاصله گرفته و پسرش احمد مملیاتش را به دولت مردان منتقل می کند. قدس‌زاده هم در نبود دولت واحد و بلا تکلیفی شورای انقلاب سیاست‌های خود را پیش می برد. He's as foreign minister by now on the television talking to the Western press. He has to sound sufficiently revolutionary, and at the same time he was trying to
negotiate and work a way out of this impasse and get the hostages freed, because every day they stayed in the embassy increased the power of the hardliners. The lives and the comfort of the 49 Americans who are here are important. We realize it. But our sentiment is important as well. So turn the Shah back and let's finish with this once and for all. من در واشنگتن بودم. در این موقع بود که آقای قطب‌زاده از من خواست که به عنوان سفیر ایران به سازمان ملل متحد برم. منتها در همون موقع من به این نتیجه رسیدم که واقعا در ایران حداقل در رابطه با مسئله گروگانگیری کسی قدرتی جز آقای خمینی نداره. ولی قطب‌زاده در اون موقع مطمئن بود که خمینی هم میپذیره. He always believed that the other mullahs were deceiving and manipulating Khomeini. Khomeini wasn't being manipulated at all. He was the ringmaster. He was always the ringmaster. And I argued with him a lot about it. You could see that it was very useful, the revolution, not to solve the problem. It solidified the Islamic Revolution. It meant that Iran was on a collision course with what Khomeini called the Great Satan. I mean, it put Iran on the map in a very big way. قطب‌زاده خیلی خوب درک کرده بود که این گروگانگیری چه فاجعه‌ای برای موقعیت ایران در روابط بین‌المللیه. بین اسلامگراهای تندرو و حزب توده ایران در رابطه با مسئله گروگانگیری و به طور کلی ضدیت با آمریکا و ضدیت با غرب یک هماهنگی و همجهتی وجود داشت. این دو گروه با هم دیگه همکاری میکردن بر ضد نیروهای لیبرال. قطب‌زاده با هر دو طرف ضدیت داشت. اما اینی که میگن که فلانی برای چیز شخصی خودش میره، تو این اطلاعیه دیروز بود و که فلان کسک برای تبلیغات شخصی خودش میره، چگونه باید یا از این طرف میگه، از اون طرف میگه شرم نمی کند که وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی ایران بگوید که نمیدونم ما چطور به شدت محکوم کنیم از این صحبت. مرحوم قطب‌زاده جزو کسایی بود که خواستار این بود که گروگان‌ها به دولت تحویل داده بشن و حال اینکه دانشجویان که در اون زمان پشتیبانان دیگری هم در داخل حاکمیت پیدا کرده بودند به این امر به هیچ وجه تن نمیدادند. بنابراین برخوردها روز به روز بین قطب‌زاده و دانشجویان شدیدتر و شدیدتر شد. اولا من این دانشجویان رو خیلی قبلم گفتم، حالا میگم پیرو به خط امام نمیدونم و همین صراحت به همین قاطعیت و این اطلاعی آخرشون برای دوباره زنده شدنشونه، اون هم نخواهد شد در جامعه که بخوان حمله بکنن و توهین کنن. عملاً همون تندروی از چپی رو که قطب‌زاده در دوران قبلی با بریزت کرده بود، بعد دانشجویان در زمانی که قطب‌زاده خودش وزیر امور خارجه بود با او کردن و شدت پیدا کردن. قطب‌زاده هم کسی نبود که به این سادگی تحت تأثیر دانشجویان قرار بگیره. بنابراین قطب‌زاده یک کارزار رسانه‌ای رو شروع کرد علیه اونا و حرفی رو که در قبل بسیاری بهش اعتقاد داشتند در داخل خود حاکمیت که مسئله گروگانگیری داره به ضرر انقلاب ایران و ایران تمام میشه رو قطب‌زاده صریح و علنی بیان کرد. Mosaddegh contributed greatly to making Westerners, especially Americans, understand why Iranians felt aggrieved and why they had some things to answer for in Iran going back a number of years. According to what law the United States has interfered in our affairs, have sent the spies here? If they can find any process of law to do all this justice, I am sure they are intelligent enough to find the process of law to return the Shah. He actually had a very good relationship with almost all the journalists. The American journalists had a kind of a grudging liking for him. The Americans knew him as the Big G, and the British called him the Great God. I remember when he was named foreign minister,
And one of my colleagues asked him in one of the press scrums. One last question. Some Americans are characterizing you as a hardliner. Is that fair? Well, I'm a nice guy. I'm a nice guy. And that's how he was with the press. He was also a pretty tough character. I mean, he was a revolutionary who had worked his entire life. He was no innocent. I used to say to him, I do love you even though you're a bit of a gangster. Even before he spoke, there was a kind of a charisma about him and a confidence, and he was very tall and very good looking. It was very important for Sadiq always to be dressed all right, and to show that he was ready to meet anybody. Actually, the ties and the suits and whatever, I chose for him in Copenhagen. He was criticized because some other people were, dressed in quite different ways, and they were criticizing him for always wearing Western clothes and all that. And I would sometimes say to the television screen, don't tell him, tell me, because it's not his fault. بعضی از ارزش‌های ایرانی رو خوب میشناخت. ایرانی هم بود. اینجا هم ایرانی زندگی میکرد. با مردم، با افراد مختلف هم روابطش کلی ایران، تصوری که وجود داره. اما قدس‌زاده بدنه جامعه ایرانی که زمان بعد از انقلاب وارد شده آشنایی زیادی باش نداشت. من حتی میگم تناسب قدرت رو در داخل خود ایران، چه ایران دوره شاه، چه ایران بعدی که شکل گرفته بود، اشرافی ازش نداشت. بیرون کردن شاهو از امریکا یک پیروزی میدونیم و این امری که ما اولا به دنیا ثابت کردیم که یک جانی بالفطره میرسه به جایی که حتی ارباباش هم نمیتونن نگهش دارن. قطب‌زاده بر این باور است که می شود شاه را از پاناما پس گرفت. او فکر می کند اگر شاه دستگیر شود بحران گروگانگیری هم حل می شود و شاید حساب دیرینه او با شاه تصفیه خواهد شد. Do you think that Mr. Khomeini, uneducated person, he could have planned all this, set up all the organization? One man alone could not have done it. This I know. The two main people in those days, at least on the surface, were Yazdi and Qutbzadeh. Qutbzadeh was thrown out of Georgetown University because he was incapable of studying. And many people say that first he was a CIA agent and then a KGB agent. قطبزاده به اعتقاد من ضربه بزرگی که به خودش زد اون اصراری بود که در مسئله شاه داشت که من شاه رو پس میگیرم. قطبزاده از دوست دیرینش کریستیان بورگه که وکیل بین المللی است میخواهد برای پرونده استرداد شاه مدرک جمع کند. از یک تاجر و کارچاک‌کن آرژانتینی به نام هکتور ویلالون هم برای راضی کردن طرف پانامایی کمک میگیرد. به توصیه ویلالون ایران برای تطمیع پاناما یک پیشنهاد نفتی مطرح میکند. کسی با آقای قطبزاده زنگ زد، گوشی رو گذاشت با خوشحالی و فردا شاه تو چنگ ماست. گفتم چجوری؟ گفتم اون شد. الان خبر به من دادن حکم بازداشت شاه رو دادن الان و الان بازداشت میشه، تکون نمیتونه بکنه. عجب. You are convinced that the Shah will be arrested or is already under arrest? I would say he's under arrest because aides at his island are saying he's not under arrest. Well, that was in the morning in Panama. I think he has been woken up with the news, obviously, or with something else I don't know. Vers 7h du matin, j'étais à l'hôtel, il me téléphone, il dit « Ça y est, je viens de recevoir un appel du général Torrijos, le Shah venait d'être arrêté, etc. » Je lui dis « Mais écoute, tu n'annonces ça qu'une fois que ce sera certain. » Il me dit « Mais je ne peux pas parce que je suis candidat à la présidence et je dois aller tenir un meeting. »
I had to go to Mashhad, and at 9 o'clock in the morning, before my departure, I sent the declaration to be released when I give the order to release it. Unfortunately here, they made a mistake to release the information before. این اتفاق در واقع حاصل یک سوء برداشت ساده است. قطب‌زاده و رهبران پاناما بدون مترجم درست زبان هم را نمی‌فهمند. پانامایی‌ها به قطب‌زاده 60 روز فرصت می‌دهند تا اسناد لازم را تحویل دهد. می‌گویند به محض دریافت مدارک شاه را بازداشت می‌کنند. اما قطب‌زاده ظاهراً به خاطر مشکل زبان و نارسایی خط تلفن پیش شرط دریافت مدارک را متوجه نمی‌شود. مرحوم قطب‌زاده به نوعی مسئله سرنوشت گروگانگیری و برگرداندن شاه رو بدل به توسنی کرده بود که برای کارزار انتخاباتی خودش اون رو توسن اصلی می‌دانست. قطب‌زاده همچنان که برای برگرداندن شاه و ختم گروگانگیری تلاش می‌کند، خوشبینانه بخت خود را برای ریاست جمهوری هم می‌آزماید. قطب‌زاده به نظر من آدمی بی اصولی نبود. اینی که کاندیدای رئیس جمهوری شد به عنوان سیاستمدار حقش بود، کار خوبی هم کرد، مبارزه انتخاباتیش هم کرد و شکست خورد. آقای بنی صدر برنده شد. به نظرم کمپین قوی نداشت آقای قطب‌زاده. یه خورده عوامانم بعضی شعاراش رو انتخاب کرده، مثل اینکه راه کربلا رو باز میکنم من اگه رئیس جمهور بشم. تعهد میکنم که تمام قدرتمون رو به خرج بدیم که انشاءالله راه ایران و کربلا و نجف هم به طور به خوبی درست بشه که زائرین نجف اشرف و کربلا بتوانند حتی برای آخر هفته هم که شده اونجا برن برگردن. Sadegh had been away from Iran for many years. And as Lahiji told him, this is not the Iran you left. You don't have that connection with the people that you think you have. And part of it was that Sadegh's Persian even was quite rough. He was not some refined diplomat or an eloquent mullah, or he wasn't a Bazargan. He was more of a street person. And he could sound pretty rough, and he didn't sound presidential. زبان او مخلوطی از بازاری و عیاری اینا بود که من فکر کردم که او واقعا خیلی شبیه داشاکل هدایته. یه نوع فداکاری ها و مردانگی هایی هست، ولی از یه طرف دیگه هم یک نوع قلدری و تکروی و ناسازگاری و اینکه دیگران ازش حساب ببرند. اگر واقعیت دارد، اگر خدا ناکرده ما از چنین رهبری محروم بودیم. اما محاسبه ای که قطب‌زاده کرده بود برای اینکه اسب بازگرداندن شاه میتوانه برنده ریاست جمهوری باشه درست خلاف در اومد. اشتباه نکنم تا 100,000 رأی هم نیورد. این خودش نشون دهنده این مسئله بود که بدنه جامعه ایران در آن زمان بسیار کمتر از بعضی از بازیگران سیاسی که مسابقه از چپ را اسب اصلی خودشون کرده بودند تندرو بود و مرحوم قطب‌زاده در اون پوکر سیاسی که میکرد متاسفانه متوجه واقعیات بین‌المللی از یک سو و خود روند ذهنی رای دهندگان ایرانی نبود. بعد از شکست قطب‌زاده در مقام وزیر خارجه همچنان در پی برگرداندن شاه و آزادی گروگان هاست. اوج این تلاش ها دیداری است که لو رفتنش می توانست سرش را برباد دهد. مکان ملاقات آپارتمانی است در پاریس. طرف ملاقات همیلتون جردن
رئیس دفتر کاخ سفید. Sadegh, je suis allé chercher Rassad. Je l'ai mis dans la voiture, on a fait des tas de tours pour voir si quelqu'un nous suivait. Je l'ai amené chez Vinalon, et puis je suis reparti, je suis venu chercher le soir. The only time I met Gobsadeh was a meeting in Paris for the purpose of releasing the hostages. He was a very smooth, well-dressed, charming, good-looking guy. Up to then, the Americans had been meeting only with middlemen, and never with any Persians. It was the only game in town. So what other choice was there? جردن نوشته در خاطراتش که من در پاریس با قیافه مبدل با قدزاده دیدار کردم. کسی خبر داشت تو ایران؟ نه. بعدها خبر شد هرگز. متاسفانه این تجربه رو داشت. I remember a lot of table time conversation where people would sort of ask themselves, what is this guy? Is he really the real deal, or is he somebody who thinks of himself as being more important than he is? Does he really think that his non-religious version of the Iranian Revolution can ever succeed? But I don't remember any conversation where anyone said, this guy is a clown. I was pressing him to resolve quickly the hostage crisis. And he said, well, that's easy. All you've got to do is kill the Shah. I almost fell out of my chair, but then I realized that he was deadly serious. He said, I'm only asking you and the CIA to do what they've done to thousands of Iranians over the years. او فکر میکرد قطبزاده فردی است که میتونه مؤثر باشه در اجرای توافقی که بین اینا و این 100% اشتباه بود. Nobody wanted Sadegh to have all the glory of solving the problem. And had the hostages been released, would that have been to Gobzadeh's credit, or would have been held against him? من ناظر بودم که چه تلاشی کرد که این موضوع حل بشه و وقتی شکست خورد واقعا براش دردآور بود و آخر گفت خمینی شکست کارتر در انتخابات رو نوعی موفقیت برای خودش و انقلاب ایران میدونه و هرگز این گروگانها رو تا با بودن کارتر آزاد نمیکنه. Once they realized that Gobsadeh was not going to be able to deliver as he had assured everybody he could, then they lost their value, and that's when the Algerian connection started. فروردین 59 قطبزاده و بورگه پرونده استرداد شاه را تکمیل کردند. اما درست ساعاتی قبل از پایان مهلت و تحویل مدارک، شاه پاناما را به مقصد مصر ترک می کند. قطبزاده از روز اولی که وزیر خارجه شد یکی از هدفهای خودشو بهبود روابط با حاشیه خلیج فارس گذاشت. به همین دلیل به امارات رفت، به همین دلیل به کویت رفت، میخواست به عربستان و بقیه قطر و اینا سفر کنه. عراقی‌ها از این مسئله بسیار ناراحت بودند. آیت الله خمینی از آغاز انقلاب به شرایط سیاسی عراق و فشار بر شیعیان این کشور معترض بوده. فروردین 59 جنگ لفظی دو کشور اوج می‌گیرد. قطبزاده همسو با خمینی به تندی از حصر رهبران شیعه عراق انتقاد می‌کند. مصمم هستیم که این حکومت بعث عراقی رو برداریم و دیگه هیچ شوخی هم با این قضیه نخواهیم کرد. صدام حسین دار دستش باید بره. در کویت برنامه‌ریزی کردن یه تیم تروریستا آدمکشای صدام، موقعی که داشت سوار ماشینش میشد جلو در وزارت خارجه بره تیراندازی کرد. سفر نسبتاً موفقیت آمیز بود از نظر
اینکه دولت انقلاب حالا داره با جهان پیرامون ایران داره گفتگو. دغدغه دیگر قطب‌زاده دخالت نظامی شوروی در افغانستان است. او در مقام وزیر خارجه ایران به شدت سیاست‌های ابرقدرت شمالی را نقد می‌کند. Il m'a parlé un jour, peu de jours après l'enterrement de Tito. À cette occasion-là, il avait rencontré Gromyko. Gromyko était le ministre des Affaires étrangères soviétique. Et Gromyko lui avait dit n'oubliez pas que vous avez quand même un voisin important, nous avons 2500 km de frontières avec vous, avec votre pays, et nous existons aussi. SADC n'avait aucune relation avec les Russes. Et incontestablement, Gromyko avait voulu le mettre en garde. C'était une menace. روزی نبود که شما روزنامه‌های حزب توده رو نخونید و نسبت به قطب‌زاده پرخاشگری و اتهام نباشه. من روزی متأثر خواهم شد که ببینم اینها از ما تعریف میکنن. چه کاری کردم؟ اون داستان افلاطون که میگفتن یک احمقی ازش تعریف میکرد دیگه، بهش گفتم برای که زار زار گریه کردن، گفتن چرا گریه میکنی؟ تعریف میکرد ازش. من چه کاری کردم که این احمق را خوش آمده است؟ حالا اگر اینها از آدم تعریف میکنن، آدم باید دل سوخته بشه. دشمنی شدیدی با حزب توده داشت که این دشمنی برمیگشت به دوران مصدق. قطب‌زاده سقوط حکومت دکتر مصدق رو به عنوان یک فاجعه تاریخی بیش از هر چیز ناشی از رفتار حزب توده با حکومت دکتر مصدق میدانست. من بارها گفتم واقعا در رگ اینا خون روسی جریان داره. گلوگولاشون اپرای روسی میخونه. اینا یک کسانی هستن که تمام وجودشون روسی است. اگر بزرگترین توهینا رو به ایران بکنی هیچ نگرانی ندارن، اگر به روسیه بگی بالا چشمه روسی ابروه، اینا ناراحت میشن. دشمنی حزب توده با قطب‌زاده عجیب بود، چون قطب‌زاده موضع بسیار تندی علیه شوروی گرفت. He managed to actually pass a vote at the Islamic conference in Islamabad that would condemn the Russian aggression in Afghanistan and American actions in Iran, both of them at the same time. And that earned him the enmity of both. اوج این دشمنی نامه شدیداللحن قطب‌زاده با آندری گرومیکوست. 20 مرداد 59 در پاسخ به گلایه وزارت خارجه شوروی، قطب‌زاده این کشور را به دخالت در امور ایران متهم می‌کند. او علنا میگوید ارتش سرخ باید از افغانستان بیرون برود و یکی از کنسولگری‌های شوروی در ایران تعطیل شود. بعد از اینکه نامه منتشر شد، یه هفته یا 10 روز بعد بود که من یه سفری به سوریه رفتم. عبدالحلیم خدام به من گفت که صادق دیوانه شده، نامه چیه نوشت به گرومیکو؟ گفتم نقد کرده سیاست گرومیکو رو به ایران. گفت این حکم اعدام خودش امضا کرده، با این امضا که زیر نامش گذاشته. خب نمیدونیم اونا همچین چیزایی رو بر نمیتابند. رابطه پرتنش قطب‌زاده با همسایه شمالی تا پایان دوران وزارتش ادامه می‌یابد. در هفته‌های آخر وزارت، قطب‌زاده ناتوان از حل بحران گروگانگیری، علنی و به شدت از ادامه این بحران و شرایط سیاسی کشور انتقاد می‌کند. After the hostage crisis, he became more and more serious, and he changed so much, and I didn't really recognize him as a man that I had met, 18 years before, because he had so much hope and expectations of, everything was going to be great, and the dream became a nightmare. There was no hope there anymore. It was just like you saw disaster in his eyes. پاییز 59 محمد علی رجایی نخست وزیر می شود. قطب‌زاده از سمت وزیر خارجه کنار و کم کم به حاشیه می رود. It was clear by then that the various factions were really at each other's throats, and that he was now not in this
wonderful garden of democracy that he had imagined. He was in a jungle full of predators.